امروز این قنبر پلوی خوشمزه رو درست کردم چون قراره تمام غمامونو به شروع ببره. سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم از هر کجای دنیا که دارید منو میبینید حالتون خوب باشه. امروز مهمون خونه هاتون هستم با یه غذای خوشمزه دیگه. قراره امروز قنبر پلو درست کنیم. زیاد حرف نمیزنم، بریم به مراحل درست کردنش. خب برای درست کردن این پلو مخلوط خوشمزه‌مون احتیاج به مواد زیادی نداریم. همین موادی که دارید میبینید برای درست کردن این غذا کافیه. خب من اینجا از نیم کیلو گوشت کم چرب چرخ کرده دارم استفاده میکنم که داخل این ظرف میریزم. خب الان اینجا ما 2 تا پیاز داریم برای این غذا که من یه دونش رو قراره رنده کنم و به گوشتمون اضافه کنم و پیاز دومی رو باید خرد کنم. من پیاز رو رنده کردم، آبش رو گرفتم کاملا و به گوشتمون اضافه میکنم. و الان 2 قاشقم بهش آرد نخودچی اضافه میکنیم. تقریبا همونطور که بهتون گفتم من نیم کیلو گوشت دارم و برای نیم کیلو بین 1.5 تا 2 قاشق آرد نخودچی نیاز داریم که من آردم بهش اضافه میکنم. حتما از آرد نخودچی استفاده کنید و آرد دیگه نذارید چون آرد نخودچی این کوفته قلقلی ها رو خیلی لطیف و نرم میکنه، نمیذاره سفت بشه. ادویه هایی که داریم هم بهش اضافه میکنیم که من همه ادویه ها رو براتون حتما زیر ویدیو می‌نویسم. و همینطور یه مقدار سبزیجات معطر که من از نعنا و تلخون استفاده کردم. خب الان تمام این مواد رو قشنگ با دست ورز میدیم. یکی از سوالایی که چند بار تو کامنت از من پرسیدید راجع به این کوفته قلقلیا این بود که میگفتید که کوفته قلقلیاتون ترک برمیداره. به خاطر اینکه ترک بر نداره سعی کنید خوب گوشت رو ورز بدید یا حتی اگه شده چندین بار گوشت رو به این شکل بکوبید. اینجوری اصلا گوشت قلقلیاتون ترک بر نمیداره. سعی کنید اندازه یه فندق بردارید و به این شکل کف دستتون قلقلیش کنید. به این شکل. خب من همینا رو درست میکنم و برمیگردم. خب الان تقریبا همه گوشت دارم آماده کردم. از نزدیکم بهتون نشون میدم و میذارم کنار. میریم به مرحله بعدی تا ادامه کار رو با هم دیگه ببینیم. خب الان توی این فاصله که گذاشتیم گوشتمون مزه دار بشه من میخوام گردوها رو خرد کنم. گردوها رو هم بهتره که با چاقو خرد کنیم چون نمیخوایم خیلی گردوهامون ریز بشه. الان من گردوها رو خرد کردم. همینطور که دارید از نزدیکم بهتون نشون بدم دارید میبینید این گردوها ساتوری شد. خیلی هم نباید ریز باشه و نه خیلی درشت باشه و همین اندازه‌ای که میبینید کافیه. نظر من راجع به این پلو مخلوط اینه که یکی از خوشمزه ترین پلو هاست و خیلی هم مقویه. حالا از شما میخوام که نظرتون رو برام بنویسید راجع به این پلو و پلو مخلوطای دیگه چون من قراره تو ویدیوهای بعد یه پلیلیست درست کنم و داخلش میخوام کلی ویدیوهای آشپزی از پلو مخلوط باشه. پس حتما نظرتون رو بدید که دوست دارید چه نوع پلو مخلوطایی براتون درست کنم. گردو رو میذاریم کنار و میریم سراغ پیازمون. یه دونه پیاز درشت دیگه هم داشتیم. در واقع برای این غذا از 2 تا پیاز استفاده میکنیم که یکیشو داخل گوشت رنده کردیم و این یکی رو میخوایم به شکل نگینی و ریز خردش کنیم. برای اینکه پیازمون رو نگینی خرد کنیم اول از وسط به 2 قسمت تقسیمش میکنیم و بعد چند تا برش روش میندازیم به این شکل. سعی کنید برش ها رو ریزتر بزنید تا بیشتر نگینی و ریز خورد بشه. خب به این شکل و شروع میکنیم به برش زدن. خب الان من هم گوشت آماده کردم هم گردوها رو خرد کردم و پیازم آماده است. بریم پای گاز تا مراحل بعدی رو با هم ببینیم.
مرحله اول پیازمون رو داخل این مایتابه‌ای که گذاشتیم از قبل یکم داغ شده میریزیم. یه مقدار زردچوبه اضافه کردم. پیاز همین مقدار که سرخ شده کافیه. خب من پیاز از مایتابه برمیدارم. گوشت قرقلیا رو هم به همون مایتابه‌ای که داخلش پیازو سرخ کردم اضافه میکنم. خیلی آروم مایتابه رو تکون بدید. احتیاج نیستش که به هم بزنید با قاشق، فقط یه هم بزنید کافیه به این شکل. یه نکته‌ای رو که میخواستم بهتون بگم اینه که حتما وقتی که گوشت قلقلیاتون رو داخل مایتابه میذارید تو مرحله اول با حرارت بالا سعی کنید این گوشتا رو سرخ کنید، چون اگه زیرش رو کم کنید و حرارتش پایین باشه امکانش هست گوشتتون آب بندازه. الان یه مقدار که سرخ شد و رنگ گوشت عوض شد میتونید حرارتش رو پایین بیارید. گوشت کاملا سرخ شد، ببینید الان آماده است. قشنگ میشه به همش بزنید و شانس له شدن نداره. من اینا رو برمیدارم و بقیه کار رو با هم میبینیم. من الان پیازی که از قبل سرخ کرده بودم و به مایتابه اضافه کردم و توی این مرحله گردویی که خرد کرده بودیم رو به پیاز اضافه میکنیم، به پیاز سرخ شده. حدوداً 1 دقیقه که تفتش دادیم کشمش رو بهش اضافه میکنید. من کشمش رو از قبل شستم و حدوداً یه چند دقیقه گذاشتم داخل آب موند و الان آماده است. سعی کنید تمیزش کنید، شاید ساقه های کشمش هنوز روش باشه، اونا رو ازش جدا کنید. حتما زمانی که دارید کشمش ها رو تفت میدید حرارت رو پایین بیارید، چون کشمش خیلی زود میسوزه. توی این مرحله گوشتایی که آماده کرده بودیم من بهش اضافه میکنم. خب توی همین مرحله من اینجا رب انار رو دارم که میخوام بهش اضافه کنم. خیلی هم ملسه ترش نیستش، حدوداً بین 2 تا 3 قاشق بهش رب انار اضافه میکنم. خوب هم میزنیم. در انتها 1 قاشق بهش شیره انگور اضافه میکنیم. این شیره انگور دیگه کار رو تموم میکنه، یه طعم خیلی ملس و خوشمزه‌ای بهش میده. اسم این غذا هست قنبر پلو به خاطر اینکه این شیره انگور و اون سس رب انار کلا انقدر نشاط آوره که غما رو از بین میبره. مواد گوشتیمون که قراره بره لای پلو آماده است، میذارمش کنار و بریم به مرحله بعدی که باید برنج آماده کنیم. خب رسیدیم به مرحله آخر که من میخوام پلو مخلوطمون رو آماده کنم. من برای ته‌دیگش از سیب زمینی استفاده کردم. یه مقدار زعفرون دم کرده همراه کنجد و سیب زمینی ته قابلمه گذاشتم. البته یکم برنج و زعفرونی کردم بهش اضافه کردم. خب الان از دوباره یه ردیف بهش از این برنج سفیدمون اضافه میکنیم. خب الان بعد از برنج سفید یه مقدار از این زعفرون دم کرده میریزم. مثل همیشه که من تو بول مخلوطا بهتون میگم سعی کنید این مواد به دور قابلمه‌مون نخوره، چون وقتی بسوزه هم طعم بدی میگیره و هم شکل بدی. این برنج زعفرونیمونم اضافه میکنیم.
برنجو میذارم روی گاز حدوداً 45 دقیقه بهش اجازه میدم. البته حتما دم کنی بذارید. برنج که دم اومد برمیگردم و بهتون نشون میدم. خب دوستای عزیزم، اینم از غذای خوشمزه ما. امیدوارم که از این ویدیوی منم خوشتون اومده باشه. این غذای خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزاتون از خوردنش لذت ببرید. و اگه ویدیومو دوست داشتید لطفاً این ویدیو رو با دوستانتون شیر کنید. مثل همیشه منتظر نظرات و پیشنهادات قشنگتون هستم. قبل از خداحافظی بگم که کنار این غذا یه سالاد شیرازی حسابی میچسبه. مرسی که تا آخر ویدیو همراه هم بودید. تا یه ویدیوی دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.